نجوم و علم هیئت چه هست و لزوم اون رو در علوم غریبه تا الان به چه صورتی ثابت کردند و تا الان چگونه از نجوم و کواکب در علوم غریبه استفاده شده. امروز مهمترین مبحث علوم غریبه که پایه ترین هست رو براتون مقداری در موردش صحبت میکنم. درسی است که فکر میکنم جا داره خیلی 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 عزیزانی که دانش آموز هستند در این راه به اون بیشتر صحه بگذارن و توجه بکنن. با من در انتهای این کلیپ همراه باشید و در ادامه مقداری در مورد نجوم و لزوم اون در این درس بسیار مهم صحبت خواهیم کرد. با نام و یاد دادار پایدار خداوندگار یگانه و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان و همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی همراه و تندرستی باشید. پیشا پیش عید قربان رو به همه عزیزان تبریک میگم. این عید فقط برای پیروان حضرت ختمی مرتبت نیست. این بحث قبل از اینکه وارد ادیان ابراهیمی بشه در مباحث بسیار بسیار گذشته هم بوده که حالا جاش نیست من در اینجا صحبت بکنم. یک مطلب رو بارهای بار به شما عزیزان صحبت کردم و گوشزد کردم به عنوان یک پیشنهاد و یک تجربه. اگر میخواید در زندگیتون نور خداوند بیشتر به روی شما بتابه و درگاه‌های نور برای زندگیتون بیشتر باز بشه، به پدر و مادر، به بزرگترهاتون خدمت بکنید و به اونها احترام بگذارید. دوستان عزیز، شاید در علوم غریبه و حالا اونهایی که وارد این علم میشن شاید اصلا وارد هم نشدن به نام نجوم چیزی رو میشنون. حالا با نجوم امروز و نجومی که علم امروزی داره و اصطلاحاً ستاره شناسی امروز هست کاری ندارم. من به اصطلاح صحبتم هیئت یا اصطلاحاً علم نجوم قدیمی است و ستاره شناسی قدیمی است. علم امروزی خب میدونید که بررسی ها و داده هاشون بیشتر بر اساس تلسکوپ هاست و آنچه که استناد میکنن بر اساس تلسکوپ هاست. حالا از قدیم الایام تلسکوپ های خاصی بوده، مهمترینش از قدیم هابل بوده که بسیار بسیار تلسکوپ بزرگی است و نوریست. بازتاب هایی رو که میگیره بر روی یک آینه بزرگ اونها رو حالا به اصطلاح میگیره و به سنسورها میده و اون تصویری که از بازتاب نور در کهکشان ها میاد و نور البته مرئی اون رو بازتاب میده و میتونن اون رو ببینن و آنچه که مرئی هست یعنی در فاصله بین انفرارد و به اصطلاح ماورا بنفش در این بازه این نور رو میتونه ببینه و کیهان رو به وسیله اون میتونه حالا کنکاش بکنه. تلسکوپی هم که در این 3-4 سال گذشته فرستادم به سمت آسمان، تلسکوپ به اصطلاح جیمز وب بود که یک تلسکوپ اینفرارد هست. یعنی این تلسکوپ بر اساس داده های امواج مادون قرمز کار میکنه. این تلسکوپ امواج مادون قرمز که غیر مرئی هستن و ما نمیتونیم ببینیم رو حالا از بخارات گاز، از آنچه که حرارت هست و اینها، از میلیاردها سال نوری یا میلیونها سال نوری اینها رو میگیره و با توجه به سنسورهایی که داره و امواج رادیویی اون اینها رو به صورت عکس‌هایی در میاره و ارائه میده. خب این نجوم امروز هست و ما هم میدونیم که کسی که بخواد این نجوم رو کار بکنه حالا باید بره درسش رو بخونه و اختر فیزیک اصطلاحاً درسی که میخونه یکی از شاخه‌های اختر فیزیک هست و کاری با این نداریم. اما نجومی که در علوم غریبه ما کار باهش داریم، این نجوم همون جور که از اسمش میاد، از نجم یعنی ستاره به زبان عربی یعنی ستاره و ما این رو در زبان خودمون بهش میگیم ستاره شناسی.
منتها نجوم به واسطه اون زمانی که خب میدونید که بزرگترین نجومدانان یا ستاره شناسان ایرانی بودن، این در بحث عرب و اینا نبودن و من خیالتون راحت بکنم نرن کسی بگه آقا این مثلا اینایی که نوشته مثلا ابو ریحان و اینا همشون ایرانی بودن. حالا درسته اسمشون ایران اصطلاحاً عربی گذاشته شده، خب خیلی هم الان از ما اسمهامون اسم پدرامون عربی هست، اما اینها ذاتاً ایرانی بودن. حالا یا مال افغانستان امروزی بودن یا مال ایران امروزی بودن، ولی هیته ایران بودن و به واسطه همین، چون در اون زمانم اعراب به ایران حمله کرده بودن و اون فرهنگ و اینا در ایران یه مقداری غالب شده بود، این کلمه نجوم از اونجا اومد. بیشتر این علم هیئت یا نجوم قدیم بر روی 9 تا عنصر که ما میدونیم 9 عدد کامل هست دیگه، درسته؟ بر روی 9 عنصر کار میکنه. 9 عنصر از اصطلاحاً رأس و ذنب یعنی سر و دم، که این رو میان میگن که این یک اژدهایی است و این اژدها یک دمی داره، یک حالا سری داره و این به صورتی قطار هست و کاری با این ندارم. حالا بعضی جا میگن این سرش دمش رو خورده، که همون ساندیسک یا اصطلاحاً به اصطلاح مجموعه سولار یا مجموعه خورشیدی هست که با این کاری ندارم. صحبت من اینجاست. در گذشته میگفتند مرکزیت اثر بر روی زمینه، یعنی زمین از تمام جهات مورد تأثیر هست. از کجا؟ از همین سلسله رأس و ذنبی و 7 کوکب به همراه 7 کوکب. این 7 کوکب رو از گذشتگان دور اومدن و شناسایی کردن که حالا در این شناسایی اومدن با توجه به نوع کواکبی که در اون موقع، البته واژه کوکب میدونید که درست نیست و باید سیاره بگیم، ولی اون زمان بهشون میگفتن کواکب. در این خط سیر کواکبی بر اساس تأثیر هر به اصطلاح کوکب یا هر یکی از اون معدن اثر می اومدن یک سری چیزها رو به اصطلاح در علوم غریبه مثال میزنن. حالا من در ادامه براتون این رو میگم که یک مقداری در مورد نجوم بدونید. البته نجوم جزو 2 بال مهم، من همیشه گفتم اگر یک پرنده رو شما فرض بکنید این پرنده علوم غریبه باشه، یک بال اون ارتباطات هست و یک بال مهم و اولیش نجومه. کسی که در علوم غریبه بیاد و نجوم ندانه اصلا بیس کارش خراب هست و باید 100% نجوم رو بدونه. خب تا اینجا رسیدیم عزیزان. برای اینکه کانال رو هم مورد حمایت قرار بدید، ما هم مقدار انرژی بگیریم و مهمتر از همه به الگوریتم یوتیوب این سیگنال رو بدید که این کانال ارزش اون رو داره که در اصطلاحاً دسترس دیگر عزیزانی که در علوم غریبه سرچ میکنن در یوتیوب یا گوگل قرار بده. شما زحمت بکشید، این کوچکترین کاری است که میتونید انجام بدید. یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و لایک رو زحمت بکشید. این گزینه لایک به این صورت هست، حتما بزنید عزیزان لایک رو. اول کامنت رو بگذارید بعد لایک رو بزنید که ما ایرانی متاسفانه چون با VPN وارد یوتیوب میشیم معمولا اگر کامنت نگذاریم لایک رو بزنیم خالی میریزه. عزیزانی هم که در کانال سابسکرایب نکردن، اگر میبینید این کانال براتون مفیده خوشحال میشیم که به جمع ما اضافه بشید. اما حتما عزیزان این زنگوله رو بزنید و بگذارید روی همه یا آل، به محض اینکه حالا لایو پرسش و پاسخ یا لایو هایی که اصطلاحاً یا برنامه هایی که به دردتون میخوره گذاشته بشه اولین نفری باشید که مطلع میشه. عزیزانم در خارج هستن میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس کانال رو هر چند کم کمک بزرگی بکنن. سپاسگزارم از عزیزان همراه کانال که دقیقاً مانند فامیل بنده شدن و ما یه خانوادگی تقریبا هنوز بزرگ نشدیم ولی انشالله به زودی بزرگتر خواهیم شد. خب
پس تا اینجا متوجه شدید که نجوم چه هست و چگونه است. نگاه بکنید دوستان، اگر حالا این زمین رو فرض بکنید شما که حالا اینجا قاره های مختلف داره و اینا، این رو زمین شما فرض بکنید، میان بر اساس حالا تأثیر پذیری در نقاط مختلف کواکب رو میذارن. خب اولین چیزی که هست و بهش میگن نزدیکترین چیز قمر هست، همون ماه خودمون، ماه که معمولا هم سریع الاثره بر روی ما چون فاصلش کمه و هم قدرتمند اثر هست که ما میتونیم هم از طریق این کارهای خوب انجام بدیم، از اثرات او بگیریم و این اثرات رو چنج بکنیم به وسیله حالا داده هامون، و یا اینکه خدمت شما عرض بکنم کارهایی که حالا به هر ترتیب من توصیه نمی کنم. بعد در راه‌های مختلف با توجه به اینکه خب اگر ما این رو در اون منظومه شمسی یا اصطلاحاً در همون سولار یا ساندیسک فرض بکنیم، ما از ابتدا به انتها یک سری سیارک ها داریم دیگه، سیاره داریم. از اولیش که شروع میشه عطارد هست اینجا، بعد میاد زهره هست، بعد میاد زمین هست، بعد میاد مریخ هست و همینجوری میره تا میرسه به اصطلاح نپتون پلوتو و کاری با اون نداریم. اما در نجوم قدیم اصطلاحاً به این صورت نیست. در نجوم قدیم ما مرکز اثر رو، چون ما در زمین واقع هستیم، مرکز اثر رو زمین میگیریم و بعد از اون در آسمان‌های مختلف از قمر میگیره، بعد عطارد میشه، بعد میاد زهره میشه و اینجا بعد از زهره ما چی رو داریم عزیزان؟ خورشید رو داریم یا همون شمس یا خورشید رو داریم. برعکس اونجا که چهارمین سیاره در نجوم امروزی اسمش مریخه، ما اینجا شمس رو داریم. شمس رو من اسمش رو گذاشتم نقطه تعادل، نقطه بالانس، و آسمان ها بر اساس این چه کار میشن؟ تقسیم بندی میشه. آسمان بالا و پایین. در بسته مقدماتی من در مورد نجوم مقداری صحبت کردم. عزیزانی که حالا میخوان میتونن چه در مورد نجوم چه در مورد حصارها و بقیه چیزها میتونن اون بسته رو تهیه بکنن و در اونجا داده ها رو داشته باشن. ولی صحبت من این هست، نگاه بکنید دوستان، شما اگر اینجا رو فرض میکردید زمینه، اینجا ماه هست، بعد ماه شما عطارد رو دارید، بعد از عطارد زهره رو دارید و بعد اون شمس بزرگ رو دارید که همینجوری داره میره بالاتر. شما میتونید از تأثیرات این کواکب بر روی خودتون و بر روی اعمالتون استفاده بکنید. این کواکب در مقابله، در تسلیس، در تسدیس، در مقارنه، در حالا موقعیت‌های مختلف نسبت به همدیگر و نسبت به زمین و ماه رفتارهایی رو دارن که شما می توانید از آن رفتارها برای انجام اعمالتون استفاده بکنید. من یه مثال کوچیک میزنم، نگاه بکنید دوستان. ما حالا من اینجا نمیخوام مثلا نجوم درس بدم، این شاید در آینده بسته ای رو در مورد نجوم داشته باشم که بسته مقدماتی نجوم باشه، حالا در اونجا درس ها رو بدیم یا در کلاس های خصوصی. منتها میخوام یه مثالی براتون بزنم. میگن ماه یا همین قمر وقتی در صعود است، یعنی در صعد است، ببخشید، در صعود است، شما افعال نیک انجام دهید. ماه در هر سالش تقریبا یک ماه هست، یک سری جاها تو یک سری خونه ها میره. مهمترینش که همه دیگه میشناسید بحث چه هست؟ بحث قمر در عقرب. قمر در عقرب میشود مقابله قمر و به اصطلاح مریخ در برج چی دوستان؟ عقرب.
در برج عقرب شما وقتی که ماه میاد اینجا در مقابل هم قرار میگیرن، نسبت ماه، میخوام این رو بهتون بگم، نسبت به دو کوکبی که با هم دارن و اصطلاحاً با اینجا کشش کنش و واکنشی که صورت میگیره به زمین یک سری امواجی میرسه. چون شما اینجا هستید دیگه، این رو در رویی، حالا یا کنار هم نشستن یا تسلیسشون، شما می توانید وقتی نجوم بلد باشید از اینها استفاده بسیار بسیار بسیاری در قدرتمند کردن اعمال و در مخصوصا اموری مثل طلسمات که من همیشه گفتم تعریف طلسم از نظر بنده این هست که خطوط یا افعالی یا کلماتی رمزواره، گوش بدید، خطوط یا کلمات یا به اصطلاح حرفا یا افعالی رمزواره که به وسیله آن قوای منفعله ارضی را به قوای فعال به اصطلاح علوی وصل میکنه. خط اتصالش که هست، خط اتصالش شما هستید. این هست که بارها هم اینجا گفتم، در برنامه گفتم طلسم رو هر کسی نمیتونه بزنه، طلسم باید کسی بزنه و اون رو فعال بکنه که قدرت این کار رو داره. قدرت این کار در اون اتصال چنگه ها به وسیله شما انجام میشه. خب امیدوارم که دوستان در این مبحث ابتدایی لزوم نجوم رو در علوم غریبه دانسته باشید. البته به جز اینها حالا ریزکاری های دیگری هم داره که در حوصله این بحث و حوصله این برنامه نیست. عزیزانی که میخوان میتونن بسته آموزش مقدماتی رو تهیه بکنن و در اونجا مقداری از نجوم و حالا ابجد و اینها متوجه بشن. حالا انشالله سعی میکنم در آینده بعد از این که بسته راه میانبر یک رو به دوستان دادیم در مورد نجوم هم انشالله بسته داشته باشیم و با امید خدا شما عزیزان بتونید بگیرید و استفاده بکنید. حالا اگر زمانی هم انشالله کلاس داشتیم در بحث پیشرفته حتما با دوستان نجوم کار خواهیم کرد. عزیزان کانال لایو ماورا رو حتما که آدرسش مرتبا روی تصویر میاد و در دیسکریپشن برنامه هم هست، شما همین آدرس رو در سرچ یوتیوب هم وارد بکنید میاد، حتما به 50 نفر برسونید که بتونیم پرسش و پاسخ رو در اونجا با دوستان داشته باشیم. سپاسگزارم از اینکه کانال رو حمایت میکنید. در این مدتی که بنده کسالت داشتم صبر فرمودید. انشالله از امروز در خدمت دوستان خواهیم بود و امیدوارم که بهترین ها نصیبتون بشه. دوباره هم پیش عید رو به شما تبریک میگم و امیدوارم که با همدیگه باشیم و همینجوری پر شتاب و پر قوت به پیش بریم. البته که حمایت های شما 100% لازم هست برای کانال. تا برنامه آینده، تا لایو بعدی و پرسش و پاسخ بعدی و آموزش های بعدی، دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.